سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب فارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 23 از شاهنامه فردوسی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 23. بنابراین اگر 22 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید حتما تماشا بفرمایید. لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. مخصوصا از قسمت 10 و 11 به بعد حتما تماشا بفرمایید، چون از این قسمت به بعد روش ارائه محتوا توسط بنده به شما دستخوش تغییر خواهد شد. چرا که تا الان در هر قسمت 20 تا 25 بیت رو براتون میخوندم، کلمات رو دونه دونه با ریشه اوستاییش یا پهلویش بیان میکردیم، با هم کلماتی که خیلی نامانوس به گوشتون میرسید، ممکن بود خیلی با گوشتون آشنا نباشه. اما از این قسمت به بعد نمیکنم این کار رو، فقط با کلمات این کار رو میکنم که تا حالا بیان نکردیمش. یعنی پیش فرض من این هست دوستانی که 22 قسمت از محتوا رو تماشا کردن چیزی بالغ بر 500-600 بیت بوده. بنابراین کم کم دیگه با فضای شاهنامه آشنا شدن و من بعد میتونیم با سرعت بیشتری جلو بریم. پس من بعد در هر قسمت بین 60 تا 70 بیت رو براتون میخونم که زودتر برسیم و تموم بکنیم شاهنامه رو. با اون فرمون میخواستیم پیش بریم، هر قسمت 20 بیت رو براتون بخونم. فکر میکنم 20 سال طول میکشید تا به نتیجه برسه، به سرانجام برسه. بنابراین از این قسمت به بعد خلاصه ابتدایی که عرض میکنم خدمتتون رو دیگه عرض نمیکنم. یعنی دیگه از ابتدای شاهنامه نمیگم فلان پادشاه بود، بعد رسید به این، بعد رسید به این، بعد رسید به این و الان رسیده به نقطه‌ای که هستیم. دیگه نه، و مستقیم میرم سراغ اصل مطلب. تهش یه خلاصه از 2-3 قسمت قبل میگم که اگر فاصله افتاده بین پست‌ها در جریان باشید چه اتفاقی قرار بیفته و بریم بپردازیم به پست. اگر خاطرتون باشه در 2-3 قسمت قبلی، در 2-3 بخش قبلی پرداختیم به پادشاهی جمشید. فردوسی معتقد بود که او 700 سال پادشاهیش به طول میانجامه، تقریبا همه جور خدماتی ارائه میده، همه کار میکنه، پادشاهی بسیار موفق، در مقطعی افول ناپذیر به نظر میرسه، در صدر به نظر میرسه، بسیار باشکوه، جمعی که صفت شید بهش اضافه میشه و درخشان هست روی تخت پادشاهی حقیقتا. و خب در دوره اون مردم نامیرا میشن، غذاها تمام نشدنی میشن، دیگه قحطی نمیاد و قصه الهازا که در قسمت‌های قبلی بهش پرداختیم. و پس از 600 سال از پادشاهیش به خودبینی و خودپرستی میرسه و از این نگاه میکنه میبینه من همه کار کردم، همه این چیزایی که شما در جهان میبینید دستپخت تفکر و حضور من. فراموش میکنه که فر ایزدی و فر کیانی، یعنی قوایی که یزدان بهش داده، باعث اینها شده. بنابراین وقتی مقابله میکنه با یزدان و هنرنمایی میکنه جلوی او و میگه این کارها همش از قوای من بوده، از ذهن و فکر من بوده و جهان این شکلی آراسته شده چون من خواستم، یزدان فر ایزدی رو از اون میگیره و او کم کم افول میکنه. جمشیدی که افول ناپذیر به نظر میرسید تا اون موقع. فردوسی اومد از این ماجرا بیرون، پرداخت به سرزمین تازیان یعنی اعراب. گفت مرداسنامی بود، آدم نیکی بود، فرزندی داشت به نام ضحاک که آدم بدبنیانی بود، بدبنیاد بود و به همراه ابلیس همدستی میکنه. این ضحاک پدر خودش رو به قتل میرسونه و میشینه جای پدرش، میشه پادشاه اعراب. و در قسمت قبلی رسیدیم به این موضوع که ابلیس میبینه نه، این ضحاک مثل که باهاش عهد بسته که هر کاری بگه، هر کاری ابلیس بگه ضحاک هم میکنه. پدرش رو به کشتن داد، اینجوری نشست سر تخت سلطنت. یه حیله جدیدی براش رو میکنه، خودش رو به شکل یک آشپز در میاره، به شکل یک خالیگر در میاره، ابلیس رو عرض میکنم، و نزدیک ضحاک میشه، خودش رو در دل او جا میکنه و خب خورش ها و خوردنی های گوناگون و خوشمزه تهیه میکنه، به اون میده و دل او رو به دست میاره. معمولا هم از گوشت جانوران او رو تغذیه میکرد برای اینکه او رو دلیر و گستاختر بکنه و وحشیتر بکنه. و پس از این که در دل ضحاک جا میکنه خودش رو، ضحاک میگه اگه چیزی میخوای بگو، اگه آرزویی داری، درخواستی داری، من برآورده کنم. به ضحاک میگه من در مقامی نیستم. ابلیس دیگه خودش رو در ظاهر خالیگر و آشپز در آورده، در همون قالب که خیلی مأخوذ به حیا هم به نظر میرسه. به ضحاک میگه من در جایگاهی نیستم که از تو درخواستی بکنم، که فقط اگه والا مقام اجازه بدن من خیلی دوست دارم سر شونه های شما رو ببوسم و سرم رو روی شونه های شما بذارم. و خب ضحاک هم که به نظرش نمیرسه خبری هست، میگه خب بیا ببوس، من این آرزو رو برای تو برآورده میکنم. و ابلیس در لباس اون آشپز میاد، بوسه‌ای بر سر
سفت او میزنه، بر سر شانه های ضحاک میزنه و از این شانه ها مار پرورش پیدا میکنن و ابلیس در جا ناپدید میشه. یعنی اون آشپز در جا ناپدید میشه و خب این حیله بس شگفت انگیز رو به کار میبره. ضحاک میمونه که چه کار بکنه، این دوتا مارها رو قطع میکنه از سرشونش، اما دوباره رویش پیدا میکنن و میرسیم به این قسمت ادامه ماجرا. پزشکان فرزانه گرد آمدند، همه یک به یک داستانها زدند، ز هر گونه نیرنگها ساختند، مران درد را چاره نشناختند. میگه این پزشکان کارآزموده و با تجربه دربار جمع شدن دور ضحاک، نظرشون رو بیان کردن درباره اینکه چه شکلی باید این مرض این مارها رو مداوا بکنیم و هر کدومشون نیرنگ‌ها ساختن. راجع به نیرنگ صحبت کردم قبلا. هر کدومشون چاره‌جویی کردن، به هر شکلی که میشد راهکارشون رو ارائه دادن، اما به درمان این درد پی نبردند. چی شد؟ به سان پزشکی پس ابلیس تفت، به فرزانگی نزد ضحاک رفت. بدو گفت کین بودنی کار بود، بمان تا چه گردد نباید درود. حالا ابلیسی که قبلا با ضحاک همکاری کرده بود بدون ظاهرسازی که بیا پدرتو بکش بشین جاش، و پس از اون در قالب و در لباس یک خالیگر و آشپز اومده بود جلوی ضحاک و او رو وحشی کرده بود و دلیرش کرده بود و 2 بوسه هم زده بود سر شونه‌های او که مار پرورش پیدا کنه و یهو ناپدید شده بود. این بار در لباس یک شخص دیگری میاد، این بار در لباس و در قامت یک پزشک میاد نزدیک ضحاک. با ظاهر یک پزشک سرشار از دانایی و خردمندی میره نزدیک ضحاک، به فرزانگی نزد ضحاک رفت، یعنی سرشار از خردمندی. بدو گفت که این بودنی کار بود، بهش گفتش که ببینین پیش آمد حالا ناگوار هست که این مارها روی شونه تو شروع به رویش میکنن، اما این بودنی کار بوده، این مقدر بوده برای تو، تقدیر این بوده، به نظر من نباید قطعش بکنی، شکیبا باش، صبور باش، ببینیم چی پیش میاد، بمان تا چه گردد، بذار صبور باش، نبردشون شاید دلیل دیگری داره، ببینیم چی میشه، نباید درود یعنی درو نباید بکنیش. خورش ساز و آرامشان ده به خرد، نباید جز این چاره ای نیز کرد، به جز مغز مردم مدهشان خورش، مگر خود بمیرند از این پرورش. میگه واسهشون خوراک فراهم کن، با خوراک آرومشون کن. اگه میبینید وحشی هستن، بیتابه میکنن، خوراک بهشون بده آروم بشن، سیر بشن. جز این به نظر من چاره دیگه ای نداره این مسئله. و خب میرسیم به نقطه عطف داستان، به مسئله کلیدی. اینها یک سری ابیات خالی نیستن که فردوسی داره میگه. اگه داره میگه از مغز مردم بهشون بخورون تا آروم باشن، این مسئله ورای فقط خوردن یک ماده است. منظورش اینه که بر مغز مردم تسلط پیدا کن، صرفا خوردن نیست، ماده نیست اینجا. بر مغزشون احاطه پیدا کن و چیرشو، فکر رو و تفکر و خرد رو ازشون بگیر. خوراکی به جز مغز سر آدم ها بهشون نده و اگه قرار باشه بمیرن قطعا از همین روش بالاخره خودشون از بین خواهند رفت. نگر نره دیو اندر این گفتگوی، چه جست و چه دیدن در این جستجوی. مگر تا یکی چاره سازد نهان، که پردخت ماند ز مردم جهان. این نگره یعنی این حواستو جمع بکن، خوب نگاه بکن که این نره دیو، این اهریمن پلید دنبال چی بود از این گفته ها، با این کوشش میخواست چی به دست بیاره. خوب دقت بکنید به این موضوع. اگه اینها رو بعدش داره میگه، یعنی فقط ابیات رو همیشگی نخونید برید جلو، فلسفه‌ای پشت سرش هست. مگر تا یکی چاره سازد نهان، میگه در حقیقت پشت پرده این تجویزی که داشت به ضحاک میکرد، به شکل پنهانی یک نیرنگی داشت میزد و دلش میخواد که پردخت ماند ز مردم جهان، که جهان از مردم خالی بشه. روزی 2 نفر رو این مغزشون رو در بیاره بخوره، اشاره به این میکنه که جهان از تفکر و خردمندی خالی بشه و رو به خرافه بیاره، که همین اتفاق هم میفته. و باز خاطر نشان میکنم یادتون باشه که فردوسی برای شما بارها مثال زد که او تازیست، ضحاک و عربه. و میرسیم به نقاطی که دیگه روزگار جمشید تباه میشه. جمشید فر ایزدی رو از دست داده، یواش یواش داره از چشم مردم هم میفته. برمیگرده تو مسئله جمشید.
از آن پس برآمد از ایران خروش. پدید آمد از هر سویی جنگ و جوش. سیه گشت رخشنده روز سپید. گسستند پیوند از جم شید. میگه بعد از این اتفاق که فر ایزدی از جمشید گرفته شد، یزدان اون اعتبار و فروغ شاهی رو ازش گرفت، از ایران دیگه غوغا بلند شد. از هر گوشه و کناری به خاطر سرکشی و قدرت طلبی فردی دیگه قدرت واحده در مملکت داری که جمشید بوده، یواش یواش رو به افوله. حالا این قدرت‌های جزئی هر کدومشون سر بلند میکنن، دنبال قدرت کل میگردن، قدرت طلبی بکنن دیگه، جویای نام هستن. میگه از هر سوی جنگ و جوش بلند شد. از هر گوشه ایران که میدیدی شما جنگ و جوشی بلند شده بود. اینجا برای اولین بار شما کلمه و نام ایران رو در شاهنامه میشنوید. از آن پس برآمد از ایران خروش. سیه گشت رخشنده روز سپید و دیگه روزگار خوش مردم ناخوش و تباه شد و پس از اون عهد و پیمان با جمشید رو شکستن، شروع کردن به سرکشی و نافرمانی. این جمشید هست دیگه، جمشید که میخونم به ضرورت وزن خونده شده. برو تیره شد فره ایزدی، به کژی گرایید و نابخردی. دیگه اون فروغ اهورایی که یزدان بهش داده بود، اون فر ایزدی که بهش داده بود، خاموشی گرفت و او رفت به سمت کژی. کژی یعنی ناراستی، نادرستی، نادانی. کشیده شد به خودپرستی و نادانی و افول کرد. پدید آمد از هر سوی خسروی، یکی نامجویی به هر پهلویی. از هر گوشه‌ای یه نفر بلند میشد، ادعای شاهی و پادشاهی میکرد، ادعای خسرو بودن میکرد و هر گوشه کناری که میدیدی هر آدمی آوازه نامجویی داشت و سر بلند کرده بود که خب من میخوام پادشاه باشم. سپه کرده و جنگ را ساخته، دل از مهر جمشید پرداخته. میگه این آدمایی که از گوشه کنار ادعای خسروی و شاهی میکردن، هر کدومشون از خلأ قدرت جمشید استفاده کرده بودن و جنگ‌های داخلی را افتاده بود دیگه. هر کدومشون یه سپاه فراهم کرده بودن و برای تصاحب پادشاهی آهنگ جنگ کرده بودن و هیچ کدومشون هم دیگه مهری از جمشید در سینه نداشتن. او کاملا از چشمشون افتاده بود و افول کرده بود. در بیت 173 ادامه میده: یکایک از ایران بیامد سپاه، سوی تازیان برگرفتند راه. ایرانی ها با دست خودشون میرن به سمت اعراب که از ضحاک بخوان بشه پادشاه ایران. چه برداشتی از این موضوع دارید شما؟ حتما برام کامنت کنید این موضوع رو. ناگهان میگه یک سپاه، بین این سپاهیانی که از این گوشه اون گوشه بلند شدن رفتن راه گرفتن سمت سرزمین عرب ها. شنودند کانجا یکی مهتر است، پر از هول شاه اژدها پیکر است. سواران ایران همه شاهجوی، نهادند یک سر به ضحاک روی. میگه شنیده بودن یه پادشاهی بین اعراب هست، یک پادشاه هولانگیزیه و نیرومنده و فرمان روایی میکنه، اژدها پیکره، بسیار در حقیقت نیرومنده و هولانگیزه. و خب سواران ایران هم که جملگی دنبال شاه بودن دیگه، هر گوشه کنار یکی بلند میشد ادعای شاهی میکرد، فهمیده بودن یک شاه قدرتمندی بین اعراب هست، گفتن خب ما ایران رو ول بکنیم، بریم از اون شاه عرب بخوایم که بیاد بر ما هم پادشاهی بکنه. رو به ضحاک کردن. به شاهی بر او آفرین خواندند، ورا شاه ایران زمین خواندند. ضحاک رو شاه ایران زمین نامیدند و به پادشاهی او در حقیقت شاد باش گفتند. خود خواسته اعراب رو بر ایران حاکم کردند. مران اژدها فش بیامد چو باد، از خداش بود، به ایران زمین تاج بر سر نهاد. میگه این اتفاقی که دید ضحاک، اژدها فش یعنی اون مرد اژدها صفت، میگه مثل باد شتابان راهی شد به سمت ایران و تاج شاهی رو گذاشت روی سرش. بالاخره اون موقع تفاوت‌های بنیادین در دیدگاه فردوسی هم بود. وقتی فردوسی راجع به پادشاهی جمشید صحبت میکنه، معتقده که دیگه ایران به اندازه کافی در اون زمان پیشرفت کرده. جمشید همه کار برای ایرانیان کرده و پادشاهی‌های پس پرده و پشت او، طهمورث، هوشنگ و قس الهازا که راجبشون صحبت کردیم، مردم رو دسته‌بندی کرده بودن، هر کسی شغل خودشو داشت، دهقان سر جای خودش بود، کاتوزیان سر جای خودشون بودن، هر کس، نیساریان سر جای خودشون بودن، کاملا تفکیک شده، یه قوای معقولی داشت کشور و به این روز افتاده بود. بنابراین ضحاک هم از خداش بود، بلند شد اومد ایران، تاج رو گذاشت روی سرش.
در بیت 178 ادامه میدیم. از ایران و از تازیان لشکری گزین کرد گردان ز هر کشوری. سوی تخت جمشید بنهاد روی چو انگشتری کرد گیتی بروی. مهم هستیم. گردان جمع گرد هست. گرد به معنای دلاور. میگه پهلوانان رو ضحاک هم از هر کشوری سرخط کرد و از سرزمین ایرانیان و از میان عرب‌ها یه گردان پهلوانان رو گردآوری کرد، یه لشکری برای خودش درست بکنه، یورش برد سوی تخت جمشید. هنوز جمشید هست اما قدرتش افول کرده، برای همین هم جنگ داخلی رخ داده. اما میره که عرصه رو برای جمشید تنگ بکنه. اینکه چون انگشتری کرد گیتی بروی، انگشتر حلقه است دیگه، داره اشاره میکنه که گیتی جهان رو بر جمشید مثل یک انگشتر تنگ کرد، یعنی از هر سوی رفت و جمشید رو محاصره کرد. مثل یک حلقه انگشتر راه رو بیگذار و گریزناپذیر کرد براش که نتونه فرار کنه. چون جمشید را بخت شد کندرو، به تنگ اندر آمد سپهدار نو. برفت و بدو داد تخت و کلاه، بزرگی و دیهیم و گنج و سپاه. نهان گشت و گیتی برو شد سیاه، سپردش به ضحاک تخت و کلاه. یه لحظه جمشید هم دید بخت براش کندرو شده. این کندرو شدن بخت اشاره از سست سیر شدن داره، یعنی بختش دیگه نگون بخت شد، سیاه بخت شده، بیچاره شده، محبوبیتش رو بین مردم از دست داده و به تنگ اومده. این فر جمشید ازش گرفته شد توسط یزدان، دیگه سرنوشت او رفت به سمت تیرگی. پادشاه نو یعنی ضحاک تونست به تصاحب پادشاهی جمشید بسیار نزدیک بشه و اون رو تهدید بکنه، براش خطر آفرین بشه. بنابراین جمشید هم که دید راهی نداره گریخت، برفت و بدو داد تخت و کلاه. گریخت، تخت و تاج و سروری و گنج و سپاه و همه چیز رو تقدیم ضحاک کرد و نهان گشت و گیتی برو شد سیاه. خودش پنهان شد در حالی که روزگارش تباه و وضعیتش بد و پریشان شده بود. دیگه ناگزیر تاج و تخت پادشاهی رو سپرد به ضحاک و ضحاک در حقیقت چیره شد بر جمشید و شد پادشاه ایران زمین. چو 100 سالش اندر جهان کس ندید، بر او نام شاهی او ناپدید. اینجاست که عرض کردم ما 600 سال رو گفتیم، پادشاهی او 700 سال بوده. 716 سال معتقد هستن که 616 سال رو پادشاهی کرد در اوستا و 100 سال هم در حال فرار بود از ضحاک. اینجا به همین اشاره میکنه، میگه 100 سال گذشت و کسی در جهان جمشید رو نمیدید. کماکان نام شاه روی او بوده، بهش میگفتن شاه جمشید، اما خودش ناپدید شده بود، فرار کرده بود، از چشم مردم پنهان بود. 100 سال روزی به دریای چین، پدید آمدان شاه ناپاک دین. میگه در سال 100 پس از این که جمشید ناپدید شده بود، این ناپاک دین دیگه منظورش گمراه شده است دیگه. میگه شاه جمشید رو در کنار دریای چین پیدا میکنن. دریای چین میبینن. اینجا دریای چین منظورش یکی از مرزهای رودهایی است که در مرز شرقی ایران هست، بین ایران و چین. میدونید که جغرافیای مد نظر در حقیقت فردوسی، حماسی و اساطیری هست، بنابراین میتونه نشانه غیر مستقیمی باشه که بر واقعیت هم دلالت داره. بنابراین دریای چین احتمالاً یکی از رودهای شرقی عالم هست که مرز ایران رو اون موقع از چین جدا میکرده. اونجا یه لحظه پیداش میکنن جمشید رو. نهان بود چون از بد اژدها، به فرجام همزو نیامد رها. میگه جمشید که مدتی از ترس ضحاک پنهان شده بود، نهان بود چند از بد اژدها، به فرجام همزو نیامد رها. آخر عاقبت هم از ضحاک رهایی پیدا نکرد و ضحاک او رو در رودهای شرقی ایران پیدا میکنه. چو ضحاکش آورد ناگه به چنگ، یکایک سخن را ندادش درنگ. میگه ضحاک پیداش کرد، یه لحظه هم بهش وقت نداد، یعنی به اندازه یک کلمه حرف زدن هم به جمشید وقت نداد، مهلت نداد و به ارش سراسر به 2 نیم کرد. جهان را از او پاک پربیم کرد. با اره بدن اون رو از سر تا ته 2 نیم میکنه و این سرنوشت وحشتناک جمشید رو نشون جهانیان میده و میخه اول رو محکم میکوبه،
میگه جمشید که جمشید بود، سر تا تشو با اره دونیم کردم. حواستون جمع میکنید شما که دیگه جای خودتون رو دادید. در ابیات بعدی ادامه میده فردوسی و نارضایتیش رو از این بی‌دوام بودن و بی‌اعتبار بودن دوران نشون میده. شد آن تخت شاهی و آن دستگاه، زمانه ربودش چو بیجاده کاه. بیجاده یعنی کهربا که کاه رو به خودش جذب میکنه. اون تخت شاهی و اون فر و شکوه و اینا همه شد، از میان رفت. این مرگ چنان سهل و سریع به جمشید رو کرد و چنان خشمگین رفت سمتش که انگار کهربا داره کاه رو میکشه به سمت خودش. به همین سادگی جمشیدی که افول نکردنی به نظر میرسید. از او بیش بر تخت شاهی که بود، بدان رنج بردن چه آمدش سود. گذشته بر او سالیان 700، پدید آوریده همه نیک و بد. چه باید همی زندگانی دراز، چو گیتی نخواهد گشادند راز. میگه بیشتر از جمشید کی آخه روی تخت پادشاهی نشسته بود؟ با شکوه‌تر از جمشید دیگه کی بود؟ اما از سختی هایی که کشید، از این جهانی که ساخته بود هیچ بهره‌ای نبرد و ترکش کرد. به ناپایدار بودن عالم اشاره میکنه. بدان رنج بردن چه آمدش سود. 700 سال زندگی کرد، خوبی ها و بدی های بسیار رو پدید آورد، پایه‌گذار بسیاری از مسائل بود، مایه و پایه بدی ها و خوبی های بسیاری شد. اما چه باید همی زندگانی دراز، چو گیتی نخواهد گشادند راز. وقتی گیتی راز خودش رو برای تو آشکار نمیکنه، اصلا چرا این زندگی لعنتی باید طولانی باشه؟ عمر دراز چه فایده‌ای داره وقتی در آخر هم برای تو یک حربه و حیله دیگری رو میکنه زندگی؟ همی پروراندت با شهد و نوش، جز آوای نرمت نیارد به گوش. میگه زندگی تو رو در ناز و نعمت پرورش میده و نغمه ها و قصه های مهرآمیز برای تو میگه، چیز دیگری برات نمیگه، گوشت چیز دیگری نمیشنوه. برات بجز خیالهای خوش و وعده های ناراست این دنیا سخنی نمیگه، ولی اعتباری بهش نیست. حواستو جمع کن. یکایک چو گویی که گسترد مهر، نخواهد نمودن به بد نیز چهر. بدو شاد باشی و نازی بدوی، همه راز دل را گشایی بدوی. میگه چنان زندگی با تو رفتار میکنه که انگار میپنداری که پیاپی فقط قراره مهر برات نمایان بکنه، پس چهره زشتشو برای تو آشکار نمیکنه. نخواهد نمودن به بد نیز چهر، به بدی خودش رو ظاهر نمیکنه برات. به همین واسطه تو هم در سایه او، در سایه زندگی و دوران و دنیا شادمانی، خرسندی. و به این خاطر که زندگی تو رو به این نقطه با پر و بال رسونده و تو رو در ناز و نعمت نگه داشته و بزرگ کرده، به خودت میبالی راز دلت رو که خواستن مانایی و بیمرگیه به دنیا ارائه میدی. بدو شاد باشی و نازی بدوی، همه راز دل را گشایی بدوی. این راز دل اینه که هممون دلمون میخواد نامیرا باشیم دیگه، خواست مانایی و بیمرگی داریم، اینو میگیم به دنیا. تا اینجا سر و کلش با ما سر و کله خوبیه، ما رو در ناز و نعمت نگه میداره، تا میفهمه که ما دلمون میخواد مانا باشیم و نمیریم. یکی نغز بازی برون آورد، که دل تندر از درد خون آورد. میگه تا اینو بهش میگی که من میخوام مانا باشم و از بین نرم و لذت ببرم، یه شعبده جدید از خودش نشون میده. نغز بازی اینجا یعنی شگفت، یه کار شگفت انگیز، یه کار عجیب و غریب، یه کار بدی، یه شعبده از جیبش در میاره و میذاره جلو و از ناخوشی و آزارهایی که بهت میده چنان دلت رو خون میکنه که این شدت دلخونی آخر سر باعث مرگ تو میشه. و میرسیم به شروع پادشاهی ضحاک، زمانی که دیگه جمشید رو هم کشته و اشاره میکنه فردوسی که پادشاهی ضحاک 1000 سال بود. دقیق بیان میکنه جایی 998.5 روز بود، 1.5 روز کمتر از 1000 سال. چو ضحاک بر تخت شد شهریار، بر او سالیان انجمن شد 1000. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگاری دراز. میگه وقتی که ضحاک نشست روی تخت شاهی دیگه نزدیک به 1000 سال بر او سپری شد. در حدود 1000 سال پادشاهی او به طول انجامید و دنیا
تمام و کمال به او گراییده بود، یعنی دنیا به کامش میگشت، بخت بهش روی کرده بود، برآمد بر این روزگاری دراز. اینجوری یک زمان درازی بر کام او گذشت. او قدرت داشت، نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد کام دیوانگان. اشاره به این میکنه که یک تازی، یک عرب میاد و پادشاه ایرانیان میشه و نتیجه این اتفاق که ایرانی ها خودخواسته میرن و او رو پادشاه خودشون میکنن، نتیجهش این میشه که خردمندی از مردم ایران فاصله میگیره. نهان گشت کردار فرزانگان، رفتار و کردار نیکندیشان و خردمندان فراموش شد، از بین رفت. پراگنده شد کام دیوانگان و مطلوب و مراد اهریمنان و بداندیشان رواج و رونق یافت. این پراگنده شد کام دیوانگان، کسانی که بداندیش بودن و اهریمن صفت بودن که خب ذیل پادشاهی ضحاک عرب بر ایران داره تعریفشون میکنه، یواش یواش تفکر اونها رواج و رونق پیدا میکنه. هنرخوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. میگه علم و دانش و هنر خوار شد، پست و بیارزش شد، جادویی ارجمند شد، شعبده بازی و جادوگری و خرافات ارزشمند شد. نهان راستی یعنی بی‌آزاری و راست صفتی و در حقیقت آشتی و صلح رخت بربست و آشکارا گزند، آسیب و آزار رسوندن به مردم از پرده خفا بیرون زد و شایع شد بین مردم. شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نبودی سخن جز به راز. میگه جز از نیکی بجز در نهان سخنی نبود. دست دیوان، دست این اهریمنان برای ستم کردن به مردم دراز شده بود، بدکاری راحت شده بود و دیوان در ستم ورزی عملا دیگه زبردست شده بودن و به نیکی نبودی سخن جز به راز. و اگه میخواستی از خوبی صحبت بکنی جز در نهان نمیتونستی صحبت بکنی، چون دیگه بدی چیره شده بود و اونهایی که خیرخواه بودن و نیکخواه بودن در اقلیت قرار گرفته بودن، باید درگوشی با هم صحبت میکردن. در بیت ششم از بخش پادشاهی جمشید، 5 بیتی رو که الان این کنار دیدید، دیگه پادشاهی جمشید دوباره ما ریست کردیم، این کانترش رو، این عددی که میاد برای ابیات رو. دو پاکیزه از خانه جمشید، برون آوریدند لرزان چو بید. که جمشید را هر دو خواهر بودند، سر بانوان را چو افسر بودند. میگه رفتن در خونه جمشید، رفتن تو 2 زن پاکدامن و عفیف بودن، کشیدنشون بیرون. این 2 کی بودن؟ 2 خواهر جمشید بودن که سر بانوان را چو افسر بودن. افسر یعنی تاج پادشاهی. میگه این 2 خواهر که عفیف هم بودن، به هر حال ارزش و اعتبار داشتن، والا مقام بودن، خواهرهای شاه بودن، بنابراین در قیاس با بقیه زنان ایران زمین مثل یک تاج پادشاهی بر سر اونها بودن. هر دو رو کشیدن بیرون. اسمشون چی بود؟ ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر پاک دامن به نام ارنواز. میگه اسم یکیشون شهرناز بود، اسم دیگری ارنواز بود. این پوشیده رو منظورش اینه که رو گرفته بودن، عفیف بودن و اسمشون اتفاقا در اوستا هم اومده. شهرناز سنگهوک هست و ارنواز هم اگه اشتباه نکنم ارنوک هست در اوستا. میگه این 2 تا رو کشیدن بیرون و اتفاقا اینها رو تسلیم ضحاک هم میکنن. ضحاک اینها رو به همسری میگیره. به ایوان ضحاک بردندشان، بدان اژدهافش سپردندشان. 2 تاشون رو بردن به کاخ ضحاک و تسلیم ضحاک کردن خواهرهای جمشید رو. ضحاک چه کرد؟ بپروردشان از ره جادویی، بیاموختشان کژی و بدخویی. میگه ضحاک اونها رو با راه و رسم ساحری و جادوگری و خرافه آشنا کرد، اینجوری اونها رو پرورش داد و تربیت کرد و اونها رو به راه ناراستی و زشت خویی ره سپار کرد. در بیت 11 ادامه میده که چرا این کار رو کرد. چون ندانست خود جز بد آموختن، جز از غارت و کشتن و سوختن. میگه خودش چیزی به غیر از کشتار و چپاول و تباهی چیزی حالیش نمیشد که به کسی دیگه هم یاد بده، بنابراین اونها رو هم همین شکلی بزرگ کرد.
چنان بود که هر شب دو مرد جوان، چه کهتر چه از تخمه پهلوان، خورشگر ببردی به ایوان اوی، همه ساختی راه درمان اوی. ادامه میده دیگه اون دوتا خواهر جمشید رو که تصاحب کرده و ادامه میده که چیزی به غیر از کشتار و تباهی بلد نبود. چرا این رو میگه؟ در ادامه اشاره میکنه به این. میگه زندگیش به نحوی میگذشت در ادامه داستان که هر شب دو تا مرد جوان رو، خواه از فرودستان جامعه باشن، خواه از نژاد دلاوران، کهتر منظورش صفت تفضیلی یعنی کوچیکتر، خردتر، اما مجازا یعنی فرودست، زیردست، شأن و مقام پایین، از اون ور تخمه یعنی اصل و نژاد، و پهلوان هم منسوب به پهلو هست دیگه، قوم پارتی که خیلی دلیر و قوی بودن پهلوها، بهشون دلاور میگفتن. میگه هر شب دو نفر رو میگرفت، دو مرد جوان رو. به این هم اشاره مستقیم داره میکنه که اگر شما میخواید ذهن مغز دو نفر رو بیاری هر شب بدی ضحاک بخوره، که اشاره کردم فقط خوردن ماده مغز اونها نیست، منظورش چیره شدن و سیطره پیدا کردن بر تفکر مردم هست. اشاره اینجا میکنه که اینا باید جوون باشن، هر شب باید دو نفر مرد جوون رو بیارن. این نشون میده که از سنین پایین باید شستشوی مغزی شما بدی تا در انتها برسی به نتیجه مطلوب. عجیبه، اینها رو فردوسی 1000 سال پیش گفته. میگه هر شب دو نفر رو، چه خواه از فرودستان بوده چه خواه از نژاد دلاوران بوده، خورشگر ببردی به ایوان او، آشپز میبرد به سرای او و اسباب درمان او رو فراهم میکرد. طبق توصیه‌ای که اهریمن در قالب یک پزشک اومد پیش ضحاک، گفت عیبی نداره به اینا خورد و خوراک بده، آرومشون کنین دوتا مار رو. طبق همون گفتگو و همون توصیه دوتا مرد جوان رو می آوردن که خوراک در حقیقت مارهای ضحاک بکنن مغزشون رو. بکشتی و مغزش بپرداختی، مران اژدها را خورش ساختی. این دوتا جوان رو که انتخاب میکردن می آوردن برای این آشپز، میکشت، مغزشون رو در می آورد، آماده میکرد و سرو میکرد به مارهای روی سرشانه های ضحاک برای اینکه آرام بگیرن. اما در این حین دو نفر انسان پاک دامن و خوش صفت که از پادشاهی جمشید بزرگ شده بودن، از ایرانیان بودن، میبینن که خب حالا جمشید که افول کرده و ضحاک داره به ما سلطنت کنه، اما این دیگه ظلمش داره از حد میگذره. درسته ممکنه نتونیم منقطع بکنیم این ظلم رو، در انتها البته فریدون این کار رو میکنه، پس از 1000 سال بالاخره ضحاک رو در بند میاره، نمیتونه بکشدش، اما در حقیقت کوه دماوند رو اسیر میکنه و میبنددش. حالا میرسیم به اون نقاط. میگن که خب ما چیکار بکنیم؟ دو پاکیزه از کشور پادشاه، دو مرد گرانمایه و پارسا، میگه دو تا مردی که پاکدامن بودن، از سرزمین جمشید شاه بودن، یعنی از ایرانیان بودن، هر دوشون هم والاتبار و پرهیزگار بودن. یکی نامش ارمایل پاکدین، دگر نام گرمایل پیشبین. اسم یکیشون ارمایل بود، اسم یکیشون گرمایل بود. و شما میتونید این شخصیت ها رو با شخصیت های انشار و کیشار خدایان بابلی هم قیاس بکنید. یکیشون زنده کن بود، یکیشون خدای مرزبان. حالا میپردازیم در آینده بهش. اسم یکیشون ارمایل بود که انسان راستین و راست صفت و خوش صفت و صادقی بود، و دیگری اسمش گرمایل پیشبین بود. پیشبین اینجا یعنی دوراندیش، کسی که از آینده خبر میده، دانا، غیب گو. چنان بود که بودند روزی به هم، سخن رفت هر گونه از بیش و کم، ز بیدادگر شاه و از لشکرش، و از آن رسمهای بدن در خرش. میگین داداش ارمایل و گرمایل نشسته بودن با هم، داشتن صحبت میکردن، روزی از هر دری سخن میگفتن، رسیدن به سخن در رابطه با ضحاک، این شاه ستمگر و سپاهیانش که از شیوه های نکوهیده و پلشتی استفاده میکردن، شیوه هایی که در خور یکی لایق خود ضحاک بود، و از آن رسم های بدن در خرش. اندر خور هست که اندر خر میخونن به واسطه قافیه. از این دوتا برادر یکی گفت ما را به خالیگری، بباید بر شاه رفتاوری. و از آن پس یکی چاره ای ساختند، ز هر گونه اندیشه انداختند. یکی از این دوتا برگشت به اون یکی گفتش که ببین، ما باید خودمون رو تبدیل به آشپز بکنیم، خودمون رو در قالب آشپز بخورونیم به دربار پادشاه ضحاک.
بالاخره این آشپز باید سر این دوتا مغزو دراره بده به خورده مارهای سرشونه ضحاک دیگه. ما باید در قالب دوتا خالیگر در بیایم، یعنی ارمایل و گرمایل دارن به هم دیگه این پیشنهاد رو میدن و از آن پس یکی چاره ساختن و از اون پس چاره اندیشی بکنیم، ببینیم وقتی به عنوان یک در حقیقت خالیگر و آشپز خودمون رو میرسونیم به دربار، بالاخره اینا رو باید بیارن ما که مغزشون رو در پیش ما که مغزشون رو در بیاریم بدیم به خورده در حقیقت مارهای روی شونه ضحاک دیگه. اونجا دیگه ما شروع میکنیم چاره اندیشی و در رابطه با راههای گوناگون این کم کردن ستم ضحاک که اندیشه‌ای بیاندازیم، یه فکری بکنیم، نقشه‌ای بکشیم. مگر زین دو تن را که ریزند خون، یکی را توان آوریدن برون. میگه بشینیم فکر بکنیم، حداقلش اینه که حالا نمیتونیم ریشه کنش بکنیم، ولی از این دو نفری که میارن مغز سرشون رو در میارن میدن به خورده مارهایشون ضحاک، حداقل بتونیم یکی از این دو نفر رو سیو کنیم، یکیشون رو نجات بدیم، مغز یکیشون رو دراریم بدیم به خورده مارهای سرشانه ضحاک. برفتند و خالیگری ساختند، خورش خود بی اندازه بشناختند. سررشته ای از این ماجرا نداشتن. این دوتا برادر دست به کار میشن و بساط آشپزی را میندازن و طرز پختن خورش ها و غذاهای بیشمار رو یاد میگیرن. میرن با برنامه شروع میکنن به آموزش دیدن. خورشخانه پادشاه جهان، گرفتند و بیدار دل در نهان. میگه بالاخره خودشون رو به اون استاندارد یک آشپز و خالیگر رسوندن و این دوتا مرد هوشمند ارمایل و گرمایل آشپزخانه شاه ضحاک رو با اندیشه و قصد پوشیده و پنهانی در دل خودشون به دست گرفتن. خورشخانه پادشاه جهان، گرفتند و بیدار دل در نهان. یعنی با اندیشه و قصد قبلی رفتن بیدار دل، با چشم و دل روشن، با حواس جمع رفتن خورشخونه رو از آن خودشون کردن، رفتن به عنوان آشپز خودشون رو غالب کردن پیش ضحاک. چو آمد به هنگام خون ریختن، ز شیرین روان اندر آویختن. اینجا چون باید بیت بعدی ابیات جا به جا میشن، اینجا من معنی این بیت رو عرض میکنم خدمتون و بیت بعدی رو بعد میریم سراغ بقیه ابیات. چو آمد به هنگام خون ریختن، ز شیرین روان اندر آویختن. از آن روزبانان مردم کشان، گرفته دو مرد جوان را کشان. میگه زمانی که وقتش شد ز شیرین روان اندر آویختن. شیرین روان یعنی جان شیرین. ز شیرین روان اندر آویختن یعنی چنگ زدن بر جان مردم، جان عزیز، ستاندن و گرفتن جان به قتل رسوندن، به این در حقیقت هدف رفتن. میگه زمانی که دوتا جوان رو آوردن دیگه، اینا هم که به عنوان آشپز الان حاضر هستن در خورشخانه پادشاه، زمان گرفتن جان دو جوان رسیده که اینا رو بکشن و مغزشون رو بدن خوراک مارهای سرشونه ضحاک بکنن. نوبتشون شد. از آن روزبانان مردم کشان، روزبانان کلمه جدیدیه، معنیش رو عرض میکنم. جمع روزبان هست. روزبان یعنی دربان، نگهبان. معنی جلاد هم میده اما اینجا معنی نگهبان میده. گرفته دو مرد جوان را کشان. میگه چند تا از این نگهبانان آدمکش ضحاک دو تا جوان رو دست و پا بسته داشتن دنبال خودشون میکشیدن. گرفته دو مرد جوان را کشان، اسیرشون کرده بودن، کشون داشتن می آوردن به آشپزخونه. زنان پیش خالیگران تاختند، ز بالا به روی اندر انداختند. میگین دو تا جوان رو که این نگهبانان آدمکش اسیر کرده بودن همینجوری زنان می آوردن. زنان یعنی در حال ضرب و شتم، در حال کتک زدن، اینا رو همینجوری میزدن و کشون می آوردن و ز بالا به روی اندر انداختن، یعنی همینجوری که ایستاده بودن ز بالا همینجوری در حالت ایستاده به روی اندر انداختن. دست و پاشون رو بسته بودن دیگه، اولشون دادن، با صورت خوردن زمین جلوی ارمایل و گرمایل در خورشخانه. من که تا حالا همچین صحنه‌ای رو ندیدم. بار اول قرار این کار رو هم بکنن و با قصد قبلی هم اومدن که یه فکری بکنن این وسط. پر از درد خالیگران را جگر، پر از خون دو دیده، پر از کینه سر. همی بنگرید این بدان آن بدین، ز کردار بیداد شاه زمین. دیگه دل آشپزا از این صحنه به درد اومد. این وضعیت رو که دیدن چشمشون خون گریه میکرد و فکر و خیالشون پر از کینه سر، یعنی فکر و خیالشون مالامال از حس کینه و خونخواهی میشد از ضحاک. و
و خب همی بنگرید این بدان آن بدین. یه لحظه ارمایل و گرمایل این دوتا داداش، این به اون نگاه میکرد، اون به این نگاه میکرد در تعجب از این که این رفتار ضحاک، این شاه زمین که الان شاه ایران هم هست، چقدر بیدادگره، چقدر ستمگرانه است، چقدر ظالمانه است. نشستن فکر کردن که چیکارش بکنیم. ما اومده بودیم این ظلم و تعدیلش بکنیم و خب یه راهکار به ذهنشون میرسه. از آن دو یکی را بپرداختند، جز این چاره ای نیز نشناختند. برون کرد مغز سر گوسفند، بیامیخت با مغز آن ارجمند. ارجمند درست هست، ارجمند نخونید، دیدم در محاوره خیلی استفاده میشه. ارجمند غلطه، ارجمند درسته. میگه یه لحظه دیدن چه بکنیم چه نکنیم، مغز یکی از اینها رو در آوردن، دیگه چاره دیگه‌ای به ذهنشون نمیرسید. گفتن ما در هر وعده اگر قرار 2 مغز جوان به خورد 2 مار روی سرشانه ضحاک بدیم، بیا یه کاری بکنیم حداقل هر شب در هر وعده 1 نفر رو نجات بدیم. مغز یکی رو در میارن، یکی از این جوانها رو ناگزیر میکشن، چاره‌ای هم پیدا نمی‌کنن غیر از این، و مغز سر یه گوسفند رو هر شب بیرون میارن و خلط میکنن، قاطی میکنن با مغز سر این عزیز محکوم به مرگ، این جوان برومندی که باید حتما میمرد و مغزش رو در میآوردن میدادن به خورد مارهای شانه پادشاه. در هم میامیختن و میدادن به خورد این مارها و به نظر نمیومد که یکیش مغز گوسفنده. و به این شکل هر شب 1 نفر رو نجات میدادن تا زمانی که تعداد اینها ازدیاد پیدا میکنه و زیاد میشه و اون زمان فکر دیگری براش میکنن که در قسمت بعدی حتما مطرح میکنم. اگر میخواید قسمت 24 رو هم ببینید حتما کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که از دست ندید قسمت بعدی رو. لطفا اگه تا انتهای ویدیو اومدید و فراموش شده که لایکش بکنید، حتما لایکش بکنید. و اگر قصد همکاری با مجموعه پرژن پویتری رو هم داشتید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپال مجموعه پرژن پویتری استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به دست ما برسونید. توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.